أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مسیح ایده الله تعالی به نصر العزیز پس از تلاوت تشهد دعوز و سوره فاتحه فرمودند: این روزها در حال گذر از ماه رمضان هستیم. این ماهی است که در آن فضای معنوی ایجاد می شود و این فضایی است که باید در میان جماعت مؤمنان ایجاد شود. در کنار روزه‌داری در این ماه به عبادت نیز توجه بیشتری می شود. به تلاوت و گوش دادن به قرآن بیشتر توجه می شود و اگر انسان می خواهد به فیض واقعی روزه برسد باید در کنار عبادت به خواندن و گوش دادن به قرآن نیز اهتمام بیشتری داشته باشد. ماه رمضان ارتباط خاصی با قرآن دارد، یا بهتر است بگوییم قرآن با ماه رمضان ارتباط خاصی دارد. خداوند متعال در قرآن کریم می فرماید: شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن هدی للناس و بینات من الهدی والفرقان. ماه رمضان همان ماهی است که در آن قرآن برای هدایت مردم نازل شده است. قرآنی که برای هدایت همه مردم نازل شده است دارای دلایل روشنی است که موجب هدایت و آیات الهی است. بر اساس برخی از روایات صحیح اولین وحی در 24 رمضان بر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نازل شد. همچنین فرشته جبرائیل علیه السلام هر سال در ماه رمضان یک تلاوت کامل قرآن را با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ختم می کرد و در سال آخر 2 بار آن را ختم می کرد. بنابراین قرآن کریم در رابطه با ماه رمضان از اهمیت ویژه‌ای برخوردار است. بنابراین باید در این ماه به خواندن و استماع قرآن کریم و خواندن تفسیر آن نیز توجه بیشتری داشته باشیم. برنامه‌های در این زمینه در MTA و همچنین سخنرانی‌ها پخش می شود. بنابراین باید به این موارد توجه کرد. تنها زمانی که قرآن کریم را همراه با ترجمه آن تلاوت می کنیم و تفسیر آن را می خوانیم و گوش می دهیم می توانیم احکام ذکر شده در آن را به درستی درک کنیم، آنها را در زندگی خود بگنجانیم، زندگی خود را مطابق آموزه‌های قرآنی شکل دهیم و تبدیل شویم و گیرندگان فصل الهی بشویم. اگر می خواهیم به برکات واقعی ماه مبارک رمضان برسیم باید به تلاوت قرآن کریم توجه بیشتری داشته باشیم. همچنین باید به
خطابه‌های آموزشی و تدریسی که در مساجد ارائه می‌شوند گوش داد. در این عصر حضرت مسیح موعود علیه السلام اهمیت قرآن کریم و ویژگی‌ها و براهین روشن آن را به صورت کاملا روشن بیان کرده‌اند. مدتی است که خطبه‌هایی در این زمینه از نوشته‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام ایراد می‌کنم. بنابراین باید مرتباً به آنها گوش داد و آنها را خواند و در آنها تأمل کرده درک واقعی آنها را توسعه داد. امروز گزیده‌هایی از نوشته‌های حضرت مسیح موعود علیه السلام را نیز تقدیم می‌کنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن توضیح این که قرآن شریعت مستقل و جاودانه است می‌فرمایند: حکمت و احکام خداوند متعال بر دو قسم است. برخی مستقل و جاودانه اند و برخی دیگر به دلیل موقتی نازل می شوند، هرچند آنها هنوز در جای خود ماندگاری دارند. حتی اگر به دلیل نیاز موقت در آنجا باشند باز هم ابدی هستند، اما همچنان موقتی هستند. مثلا احکام در مورد نماز و روزه متفاوت است، بسته به این که در سفر باشد یا در جایی بماند. یعنی در مسافرت جایز است نماز را جمع کند و کوتاه کند، در حالی که در حالت عادی باید به طور کامل انجام شود. و همینطور روزه گرفتن در حالت عادی که در مسافرت نیست برای همه افراد سالم واجب است. مثلا دستور دیگر این است که زنان هنگام خروج از خانه حجاب داشته باشند. این امری است که برای زنان در شرایط خاص و نیازی به پوشاندن سر هنگام حضور در خانه نیست. حکم حجاب برای زمانی است که بیرون از خانه باشند. علاوه بر این مسئله نیز وجود دارد که از چه کسی باید حجاب کرد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن مقایسه احکام تورات و اناجیل می فرمایند: اینها موقتی است و مطابق با مقتضیات زمان بود، در حالی که شریعت و کتابی که پیامبر گرامی صلی الله علیه و آله و سلم آورده‌اند آن کتاب ابدی است و آن شریعت جاودانی و ابدی است. به همین دلیل آنچه در آن ذکر شد کامل است. قرآن کریم شریعت ابدی است. اگر قرآن نازل می شد تورات و انجیل نیز نسخ می شدند، زیرا ازلی و جاودانی نبودند. از این رو اهمیت قرآن کریم به حدی است که هدایت آن با همه احوال آموزه کامل و برای همه زمان هاست. منتقدان ادعاهای زیادی را مطرح می کنند. حجاب را مثال می زنند که در این دوره نیازی به آن نیست و گاهی زنان جوان خودمان تحت تأثیر این موضوع قرار می گیرند، اما خود این افراد این واقعیت را قبول دارند. مقالات زیادی در این زمینه نوشته شده است. اکنون نهادهای زنان در این زمینه شروع به بلند کردن صدای خود کرده اند و حتی گاهی در اخبار هم ذکر می شود که اختلاط آزادانه مردان و زنان در مواقع عامل آسیب بزرگی هستند. اکنون مردم شروع به تجدید نظر در مورد جداسازی کرده اند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن ذکر هدف ظهور و با توجه به این که قرآن کریم شریعت ابدی است می فرمایند: با دقت گوش کنید. هدف غایی ظهور من احیا و تایید مجدد اسلام است. این نباید به این معنی باشد که من قانون یا شریعت یا احکام جدیدی بیاورم یا کتاب جدیدی نازل شود. اصلا اگر کسی چنین فکر میکند
من آنها را بسیار گمراه و بی ایمان می دارم. روشن شود که نبوت و شریعت در شخص پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به کمال تام و مطلق که خود رسیده است. هیچ قانون الهی جدیدی نمی تواند وجود داشته باشد. قرآن کریم آخرین و کاملترین کتاب است. هیچ تغییری را نمی پذیرد، حتی یک نکته یا علامت. با این حال این نیز صحیح است که برکات و فیوزات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و ثواب تعلیم و هدایت قرآن کریم پایان ناپذیر است. آنها باید در هر عصری دیده شوند. همیشه تازه و جدیدند. خداوند متعال برای نمایش و اثبات این فیوز و برکات مرا مقرر فرموده است. یعنی همه نمی توانند قرآن را بفهمند. برخی از امور نیاز به توضیح دارند و برای این امر خداوند متعال حضرت مسیح موعود علیه السلام را در این روزهای آخر فرستاده است، چنان که فرمودند خدا مرا فرستاده است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند قرآن کریم معجزه است که هرگز مانند آن نبوده و نخواهد بود و نه مشابه آن پیش از آن آمده است و نه مانند آن یافت می شود. باب برکت آن همیشه باز است و در هر عصری مانند زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم روشن و آشکار است. همچنین باید در نظر داشت که گفتار هر کس با اسم بالای او مطابقت دارد. هرچه اسم و اراده و هدف گوینده بالاتر باشد، سخنان او نیز چنین خواهد بود. وحی الهی نیز از همین قاعده پیروی می کند. همانطور که خداوند متعال با یک فرد عادی به نسبت علم او گفتگو می کند، به همین ترتیب وحی خدا قرآن کریم معیار خاص خود را دارد. بر شخصی که وحی نازل می شود هر چقدر اسم و اراده بالا داشته باشد وحی بالاتر خواهد بود. در اینجا نیز باید به خاطر داشت که درجات مختلف وحی وجود دارد که پیام‌های خداوند متعال درجات مختلفی دارد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند چون دایره اسم و ظرفیت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم بسیار گسترده بوده است، وحی که بر او نازل شد نیز همین مرتبه را داشت. هیچ کس دیگری هرگز به همان درجه از اراده و شجاعت دست نخواهد یافت. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند وسعت تعالیم قرآن بسیار گسترده است. این قانون تا روز قیامت بدون تغییر باقی خواهد ماند و برای هر ملت و هر زمان است. بدین ترتیب خداوند متعال می فرماید و هیچ چیز نیست مگر آنکه گنجینه هایش نزد ماست و جز به اندازه معین از آن پدید نمی آوریم. یعنی از گنجینه های خود به اندازه معلوم نازل می کنیم. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند نیاز به انجیل تنها به حدی بود که می توان خلاصه عهد جدید را در یک صفحه ارائه داد، اما نیاز به قرآن برای اصلاح همه زمانها بود، اصلاح هر عصری. هدف قرآن تبدیل حیوانات به انسان و سپس تبدیل مدنیت انسان به انسانهای اخلاقی بود و با پایبندی به نواهی و دستورات شرعی به مراحل بالاتری برسد. سپس در نهایت آنها را به انسانهای خداپسند تبدیل کند. اگرچه این کلمات مختصر هستند اما دارای هزاران زمینه دانش هستند، چون در میان یهودیان، طبیعت گرایان، آتش پرستان و اقوام دیگر اعمال ناپسند دیده می شدند. از این رو پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به معرفت خدا به همگان فرمودند بگو ای مردم من پیامبر الهی به سوی همه شما هستم. از این رو لازم بود که قرآن کریم مشتمل بر معرفی باشد که پیش از این در زمانهای گوناگون نازل شده و دارای تمام حقایقی باشند که در زمانهای مختلف از طریق پیامبران مختلف به ساکنان آن سرزمین رسیده است. یعنی شامل آموزه های قبلی نیست می شود که بر حسب زمان نازل شده است.
اینها همه در قرآن کریم است. در ادامه حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند قرآن کریم برای همه بشریت بوده است، نه ملت و کشور و زمان خاصی، و در مورد اناجیل فقط یک قوم مورد توجه بوده است. به همین دلیل حضرت عیسی علیه السلام بارها و بارها می‌فرمایند که من در جستجوی گوسفند گم شده خاندان اسرائیل آمده‌ام. بنابراین اعلام پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم به دستور خداوند مبنی بر این که من فرستاده خدا به تمام جهان هستم، این نیز ثابت می کند که قرآن وسیله هدایت همه جهان است. در دارنده هدایت است که بر قوم پیشین به اقتضای حالشان نازل شده است و نیز احکامی است که برای آیندگان این شریعت جاودان است و غیر از آن شریعت دیگری که بر پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم نازل شده است وجود ندارد. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن این که قرآن کریم همه معارف را در بر میگیرد و خود گنج است می‌فرمایند قرآن کریم شریعت حکیمانه و جاودانه و گنجینه همه معارف است و بدین ترتیب اولین اعجاز قرآن قامت عالی تعلیم آن است. سپس دومین معجزه قرآن پیشگویی های بزرگ آن است. مثلا در سوره های فاتحه، سوره تحریم و سوره نور چنین پیشگویی های عظیم و شگفت انگیزی وجود دارند. دوران مکی زندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پر از پیشگویی هاست. اگر عالمی با ترس از خدا در آن تدبر کند متوجه می شود که چقدر علم غیب به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم داده شده است. آیا این امر نه چیزی است که در زمانی که همه امت با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مخالف بودند و هیچ دلسوز و دوستی نداشتند اعلام کنند که سیهزم الجمع و یولون الدبر، سیهزم الجمع و یولون الدبر، شاید حرف معمولی باشد، یعنی گروهشان شکست میخورند و پشت میکنند و فرار میکنند. معنای آیه همین است. حضرت مسیح موعود علیه السلام میفرمایند آیا این موضوع بی اهمیتی است؟ اگر ایشان تمهیدات لازم را داشتند می توانستند همچنین اعلام کنند که دشمن را نابود می کنند. اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وسیله‌ای داشتند شاید بتوان گفت که آنها یعنی مکی ها هلاک می شدند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حال خود نصرت و ذلت خود را پیشگویی می کنند، دشمنانش را شکست دادند و در نهایت این دقیقاً همان چیزی است که رخ داد. این پیشگویی را که در قرآن کریم آمده است در زمانی که در مکه بود از سوی خداوند متعال به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داده شد و آن هم در سالهای اول، زمانی که شرایط ایشان این بود که در مکه بسیار ضعیف بودند. و سپس به چگونگی تحقق پیشگویی بنگرید. می‌بینیم که این پیشگویی اغلب در تحقق آن به نبرد کنفدراسیون ها و همچنین در رابطه با موارد دیگر نسبت داده می شود. زمانی که لشکر قدرتمندی که از کافران پشت کردند و فرار کردند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند پس چقدر بزرگ و بی‌نظیر است پیشگویی ها مربوط به جامعه‌ای که 1300 سال بعد برپا می شد و نیز در مورد شرایط و نشانه های آن عصر، یعنی پیشگویی ها در مورد زمان حضرت مسیح موعود علیه السلام چقدر خارق العاده است. قبلا نیز در خطبه جمعه پیشین به برخی اشاره کردم و هنوز هم این پیشگویی ها با چنین درخشندگی در حال تحققند. حضرت مسیح موعود علیه السلام ادامه می‌دهند پیشگویی های در کتاب دیگری در جهان آرایی کنید. آیا آنها می توانند با پیشگویی های مربوط به ظهور مسیح موعود رقابت کنند؟ سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام در مورد فضیلت قرآن کریم و این که هر حکمی سرشار از هدف و حکمت است می‌فرمایند این صفت در قرآن کریم آمده است که هر حکمی هدفی دارد و سودمند است و به همین دلیل است که در قرآن کریم بر حس درک، تأمل، تدبر و عمیق و عمل با تقوی تاکید فراوان شده است. تدبر عمیق به معنای عمل به منطق و عقل و تقوی است.
تقوا نیز لازم است و این وجه تمایز قرآن کریم با سایر کتب است. هیچ کتابی جرأت نداشت که آموزه های خود را به نقد آشکار و سختگیرانه در امر عقل و خرد ارائه دهد. حضرت مسیح موعود علیه السلام با بیان مثال عهد جدید می‌فرمایند حامیان حیله‌گر و زیرک عهد جدید پس از اینکه متوجه شدند که عهد جدید وقتی از دریچه عقل بررسی می شود بی جان است، هوشمندانه به باورهای خود اضافه کردند که تسلیس و کفار چنان اسرار است که عقل بشری نمی‌تواند به ذات خود برسد. این یک زمینه دانش بسیار دشوار است. شما نمی‌توانید به آن برسید. بنابراین آن را همانطور که هست بپذیرید. اما در مقابل این تعلیم قرآن کریم است که میگوید در آفرینش آسمان ها و زمین و در پای یکدیگر آمدن شب و روز و شگفتی هایی برای خردمندان است. این دینی است که اسلام شما را به آن فرا می‌خواند. در این آیه دستور صریح است که عاقل باید با خرد و عقل رفتار کند و در این امر تأمل کند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان این حقیقت که قرآن کتابی است که حفظ شده است و قانون طبیعی گواهی بر تعلیم قرآن کریم است می‌فرمایند خداوند متعال می‌فرماید این قرآن شریف است، کتابی نهفته است، یعنی محافظت شده است. کسی جز پاکان به آن دست نمی‌زند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند در حقیقت این کتاب در پوشش محیب صندوق قدرت محفوظ است. این که قرآن کریم در کتابی نهفته است یعنی چی؟ یعنی این به صفحات صرف محدود می شود، بلکه در کتابی است که به خوبی حفظ شده است. این کتاب مقدس قدرت و معرفت است. به عبارت دیگر آموزه های قرآن کریم با ذره ذره قانون قدرت گواهی می دهد. آموزه ها و برکات آن به گونه‌ای نیست که مانند داستان ها و داستان های صرف پاک شود. هر کس آن را بفهمد و اجرا کند به عنایات خداوند متعال می رسد. اما باید به خاطر داشت که اسرار و حرفای آن فقط برای پاکان آشکار می شود و برای این کار باید از همراهی پاکان بهره برد. در این عصر باید به دانشی که حضرت مسیح موعود علیه السلام از خداوند متعال دریافت کرده‌اند بنگریم تا از آن بهره مند شویم. سپس تفاسیر و ادبیات جماعت احمدیه که بر اساس تعلیمات آن حضرت مسیح موعود علیه السلام بیان شده‌اند. حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن بیان این که چرا قرآن کریم را ذکر نیز می نامند می فرمایند قرآن را به خاطر یادآوری شریعت باطن انسان ذکر نامیده‌اند. ایشان در ادامه می فرمایند قرآن تعلیم جدیدی ارائه نمی کند، بلکه یادآور قوانین درونی انسانها با ویژگی های گوناگون است. بردباری، ایثار، شجاعت، قدرت، خشم و رضایت در میان دیگران وجود دارد. در اصل قرآن طبیعتی را که در درون پنهان است به ما یادآوری می کند، همانطور که اشاره شد فی کتاب مکنون، به این معنا که کتاب آسمانی کتابی بود که در طبیعیت پنهان شده بود و به همه چیزهایی را یادآوری می کرد که نمی توانستند ببینند. ما باید قرآن را از این منظر هم بخوانیم. قرآن کریم صفات طبیعی انسان را به درستی هدایت می کند. قرآن کریم فطرت حقیقی را که مردم به ویژه امروز از آن دورتر می شوند بیان می کند. به دلیل دور شدن آنها از این موضوع است که در عصر امروز ما شاهد گرایش به وضع قوانین غیر اخلاقی و غیر طبیعی هستیم. مردم سعی می کنند قدرت انسان را منحرف کنند. خداوند متعال می فرماید که با تدبر و
عمل به قرآن انسان را قادر می سازد به بالاترین مرتبه فطرت انسان دست یابد. از این رو تأمل در آن مهم است و باید قرآن کریم را از این دریچه بخوانیم و بفهمیم. به این ترتیب می توانیم در برابر سمی که به بهانه آزادی در ذهن پیر و جوان وارد می شود مصون ببانیم. بسیاری از والدین می پرسند که چگونه باید به چیزهایی که فرزندشان از مدرسه می آموزند پاسخ دهند. اگر ما قرآن کریم تفسیر آن ادبیات جماعت را که طبق تعلیم قرآن است از نزدیک بخوانیم، پدر و مادر پاسخگوی فرزندان خود خواهند بود. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند این کتاب را ذکر نامیده‌اند تا خوانده شود و ظرفیت‌های درونی و روحی و آن نور قلبی را که آسمان‌ها در درون انسان قرار داده است به ما یادآوری کند. خداوند متعال با فرستادن قرآن معجزه روحانی از خود نشان داد. اگر پیوسته آن را بخوانی، پیوسته برای تذکر خواهد بود تا علم و حقایق و معجزات معنوی را که از آن غافل بوده‌اند دریابد. اما حیف است که هدف غایی قرآن را رها کرده که هدی للمتقین است و در عوض آن را مجموعه صرفاً از داستان دانسته‌اند. مانند کافران عرب از روی غفلت و خودخواهانه آن را افسانه های پیشینیان می دانند و کنار می گذارند. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند آن زمان ظهور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و نزول قرآن بود که به جهان حقایقی را که از دست داده بود یادآوری کرد. اکنون آن زمان که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرموده بودند فرا رسیده است که در آن قرآن می‌خوانند اما از گلویشان نمی رود. این دقیقاً همان چیزی است که ما شاهد آن هستیم. قاریان قرآن بیشمار بیشمارند ولی به آن عمل نمی کنند. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می فرمایند شما خودتان شاهد هستید که قرآن به چه زیبا و خوش تلاوت می رسد ولی از گلویشان پایین تر نمی رود، به آن عمل نمی کنند. به همین دلیل است که قرآن کریم که آن را ذکر نیز می نامند در آن زمان آمد تا حقایق نهفته در درونشان و صفاتی را که به مردم داده شده بود یادآوری کند بر اساس وعده قطعی خداوند متعال که و انا له لحافظون، به یقین ما نگهبان آن خواهیم بود. در این عصر نیز معلمی از سوی آسمان فرستاده شد که گواه و مصداق به وعده اوست. و آخرین منهم لما یلحقوا بهم، و از میان آنان که هنوز به آنان نپیوسته‌اند از کسی نیست جز کسی که پیش است و سخن میگوید. به خودش اشاره کرده میگویند که اگر مسلمانان عقل را برگزینند و بپذیرند که از جانب خداوند متعال مبعوث شده است، حالات درونی خود را تحلیل کنند، نیاز زمان را ملاحظه کنند و به وضعیت عمومی مسلمانان نگاه کنند، آنها نباید با تأکید بر احکام ظاهری اسلام را بدنام کنند، باید واقعیت قرآن را درک کنند. ما به عنوان احمدی باید خودمان را مدام تحلیل کنیم که تا چه حد از حقایق آموزه های قرآن کریم و گام هایی را که در تلاش برای اجرای آن برداشتیم یا اقداماتی که در حال حاضر انجام بدهیم. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام ضمن تبیین این که قرآن کریم به دنبال کمک به شناخت معرفت واقعیش می‌فرمایند همون گونه که خداوند متعال می‌خواهد که مردم از او بترسند، او نیز می‌خواهد که نور علم در درون آنها مستقر شود. از این که مردم استعداد علم را ایجاد کنند بیم ندارد و مردم از جایگاه‌های عقل عبور کنند، چرا خلق می شود که فهم و
شعور را ایجاد کنند و دامنه تفکرشان گسترش یابد. آنجا که داشتن علم حقیقی ترس واقعی از خدا را ایجاد می کند. این علم عبادت خدا را نیز برقرار می کند. وقتی مؤمن این گونه فکر می کند، در قرآن تدبر می کند و علم دنیاوی را در برابر قرآن می آزماید. آنگاه معرفت و ترس از خدای متعال در او ایجاد می شود. حضرت مسیح موعود علیه السلام ادامه می دهند و می فرمایند آنها بدبخت هستند که چنان غرق علم می شوند که از حکم الهی دور می شوند و در وجود خداوند متعال شک می کنند. ادعای معتقد به حکم الهی هستند و علم را به کلی رها می کنند. آنها یا در یک حدی هستند که به نام علم دنیاوی و روشنگری جدید خدای متعال را فراموش می کنند یا به نام آمدن به سوی خدای متعال از کسب علم قصد می شوند و آن را باطل می پندارند. حضرت مسیح موعود علیه السلام ادامه می دهند می فرمایند اما قرآن کریم هر دو تعلیم و هم به طور کامل بیان کرده است. علت این که قرآن کریم می خواهد علم واقعی را منتقل کند و توجه انسان را به آن جلب کند. این است که ترس از خدا را ایجاد می کند و همانطور که به تدریج به افزایش درک خداوند متعال کمک می کند، عظمت خداوند و عشق به او نیز توسعه می دهد. همچنین تعلیم التزام به حکم الهی را می دهد، زیرا در انسان کیفیت توکل کامل بر خداوند متعال را پرورش می دهد و از واقعیت راضی بودن به خواست خدا آگاه می شود و از این طریق به رضایت واقعی می رسد. هدف نهایی نجات است. همچنین حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند خداوند متعال منبع و سرچشمه علم حقیقی را که در قرآن به این امت عنایت فرموده است، هر کس به حقایق و دانش مندرج در قرآن دست یابد که تنها با تقوا و ترس از خدا به دست می آید، به وسیله آن مانند پیامبران بنی اسرائیل می شود. در واقع این کاملا درست است که کسی که از صلاحی که به او داده شده است استفاده نمی کند مقصر است و هیچ تقصیری متوجه خود صلاح نیست. اکنون این وضعیت جهان شده است. مسلمانان علی رغم برخورداری از نعمت بی همتا مانند قرآن که از هر گمراهی و تاریکی نجات می دهد، آن را رها کردند و نسبت به معارف پاک آن غافل شدند، در نتیجه از اسلام دور شدند. همون گونه که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند مسلمانان از تعلیم عظیم قرآن انحراف کرده و خود را تنها به مسلمانان نام دادند. مردم هر از گاهی کلیپ های ویدیویی کوتاهی را در شبکه‌های اجتماعی منتشر می‌کنند. این مصاحبه های کوتاه بینشی از این واقعیت است که مردم از عموده های اساسی و تاریخی اسلام بی اطلاع هستند. طبق ادعای خود روحانیون مسلمانان به احترام پیامبر اکرم صلی الله علیه و قرآن و صحابه غوغا به پا می‌کنند و به دنبال آسیب رساندن به جماعت احمدی هستند. شخصی از بنگلادش برای من نامه نوشت و به من اطلاع داد که وقتی مورد حمله جمعیت قرار گرفتند، احتمالاً پسری در میان آنها سنگ پرتاب می‌کرد. یکی احمدی ها از او سوال کرد، پرسید تو چه کار می‌کنی؟ آیا این در قرآن نوشته شده است و از کجا چنین آموزش‌هایی یافته‌ای؟ او به او گفت که احمدی ها به کلمه ایمان دارند. پس از این پسر بلافاصله سنگ را رها کرد. این افراد بر اساس نحوه تحریک روحانیون مسلمان عمل می کنند. خداوند متعال ما را شر این افراد سے ستمکار محفوظ بدارد و ما را در فهم و تعلیم و عمل به قرآن چه در این ماه رمضان و چه بعد از آن قرار دهد. خداوند متعال ما را از فسق و فجوری که در دنیا وجود دارد حفظ کند. همانطور که قبلا عرض کردم باید در ماه رمضان به نماز توجه ویژه داشته باشید. خداوند متعال هر احمدی را در همه جا از آسیب حفظ کند. در مورد کسانی که از اصلاح ناتوان هستند، خداوند متعال از آنها الگو قرار دهد و دیگران به احکام او عمل کنند. شما همچنین باید برای کل جهان دعا کنید که خداوند متعال از فاجعه جنگ جلوگیری کند. در حال حاضر می‌خواهم در مورد چند تن از اعضای فوت شده صحبت کنم که اولین آنها از مبلغان جماعت است که با وفاداری خاص به وقف خود عمل کرده. او مردی فوق‌العاده متواضع بود.
که این فرصت را داشت که برای مدت طولانی خدمت کند و حق خدمت را ادا کرد. اسمش آقای منور احمد خورشید است و در غرب آفریقا به عنوان مبلغ خدمت میکرد. او چند روز پیش از دنیا رفت. انا لله و انا الیه راجعون. زمانی که جدش حضرت میاں عبدالکریم در سال 1903 با حضرت مسیح موعود علیه السلام بیعت کرد، خانواده وی وارد آستان احمدیه شدند که برای رسیدگی به پرونده کرمدین به جهلم آمد. همه فرزندانی که از پدر و مادر منور احمد خورشید به دنیا می آمدند بیمار می شدند و از دنیا می رفتند. وقتی او یعنی منور احمد خورشید به دنیا آمد، او نیز بیمار شد. هیچ امیدی به چشم نمی آمد و از این رو جدش میاں عبدالکریم که اصحاب حضرت مسیح موعود علیه السلام بود تصمیم گرفت زندگی کودک را در راه خدا وقف کند. استدلال او این بود که اگر خداوند به کودک نیاز داشته باشد او را نجات خواهد داد. با این حال در همان دوران دکتری به روستای آنها آمد که در روستای دور دیگری زندگی میکرد. او به معالجه پرداخت و خداوند متعال به معجزه او را شفا داد. پدر همسرش محمد خان درویش نیز در خواب او را دید که بر مناره بلند و درخشان است. بر این اساس درویش به او گفت که مناره احمدیه را نورانی خواهد کرد و خدمت بزرگی خواهد کرد. بنابراین خداوند متعال او را قادر به انجام این کار کرد. پس از فارغ التحصیلی از جامعه مدت کوتاهی در پاکستان ماند. سپس در سال 1983 به آفریقا رفت و مدت طولانی در گامبیا، سنگال و غیره خدمت کرد. او همچنین فرصت خدمت به عنوان امیر جماعت در گامبیا و سنگال را داشت. در سال 2005 به دلیل بیماری به انگلستان آمد. او در زمان اقامت در اینجا به مدیریت جماعت در سنگال ادامه داد تا اینکه مبلغ دیگری در آنجا منصوب شده و نظام مستقل شروع کرد. از سال 2008 تا 2012 او همچنین این فرصت را داشت که به عنوان معلم در جامعه انگلستان خدمت کند. هر جا که توانست خدمت کند عالی کار کرد. او این افتخار را داشت که افراد زیادی را به دامان احمدیه بیاورد. 40 نماینده مجلس را با تلاش او احمدیه را پذیرفتند. با توجه به این دستاورد حضرت خلیفه چهارم مسیح رحمه الله در خطاب جلسه سالیانه وی را با عنوان فاتح سنگال قهرمان سنگال نامیدند. او حدود 15 نفر از اعضای پارلمان را به جلسه سالیانه آلمان آورد. از جوایز مختلف پاما که برای مبلغان تعیین شده بود، او جایزه عبدالرحیم نیر را دریافت کرد. به دستور من به مناسبت های مختلف به اسپانیا می رفت. او در آنجا اسلام را برای ساکنان آفریقا تبلیغ کرد و کارهای عالی انجام داد. او افراد زیادی را در آنجا به دامان احمدیه آورد. وی در دوره انصار الله انگلستان نیز کلاس‌های آموزشی آنلاین قرار قرآن کریم برگزار کرد. او این کار را تا زمان وفاتش ادامه داد. از او 3 پسر، 3 دختر و همسرش به یادگار مانده است. یکی از پسران او در اینجا در بریتانیا یک مبلغ است. آقای داود حنیف که به عنوان رئیس جامعه کانادا خدمت می کند، زمانی که به آنجا اعزام شد امیر جماعت در گامبیا بود. وی می نویسد از سال 1983 تا 1994 میلادی این فرصت را داشتم که در کنار ایشان خدمت کنم. وی علاوه بر تبلیغ در مدرسه نیز به تدریس معارف اسلامی می پرداخت. وی در ادامه می نویسد ایالات سنگال به گونه‌ای بود که تبلیغ اسلام بسیار دشوار بود. دوران سختی بود. در پایان سال 1985 به شهر فرافینی واقع در مرز سنگال اعزام شد. در همان حال هدف او این بود که طرح تأسیس احمدیه را به نتیجه برساند. کار بسیار سختی بود. دولت سنگال به پاکستانی ها ویزا نمی داد، اما منور خورشید ویژگی هایی داشت که به او اجازه می داد
در میان مردم غوطه‌ور شود و به شیوهی درخشان روابط برقرار کند. زبان فرانسه را نیز اتحادی می دانست. بنابراین هنگامی که او در آنجا اعزام شد به سرعت با مقامات مرزی روابط برقرار کرد و از این طریق به سنگال سفر کرد. در آنجا او ادامه تحصیل زبان فرانسه را زیر نظر مدیر مدرسه ابتدایی آغاز کرد. او از مقامات محلی برای یادگیری زبان فرانسه نزد مدیر مدرسه عبدالسلام باری اجازه گرفته بود. با این وجود او موفق شد و از طریق این موفقیت هر از گاهی از سنگال دیدن کرد. بعداً او یک پاس ویژه‌ای به دست آورد که به او اجازه میداد با وسیله نقلیه از گامبیا بود به سنگال سفر کند. کتاب‌های جماعت را در داخل وسیله نقلیه قرار میداد و در آنجا تبلیغ میکرد و از این طریق توانست بیعت زیادی به دست آورد. قبلا تعدادی احمدی در منطقه کالاک ساکن بودند و همچنین یک معلم محلی به نام حامد انباینیس بود. با او همکاری کرد و جماعت جدیدی در آنجا تأسیس کرد. در آفریقا یا جاده ها خیلی خراب بود یا در بعضی جاها حتی جاده نداشتند. با این حال او با موتورسیکلت به نقاط دوردست می رسید و مسیرهای موتورسیکلت طوری بود که بوته ها به قدری نزدیک بود که پاهایش پر از خون می شد، اما از این بابت هیچ دغدغه‌ای نداشت و به کارش ادامه میداد. آقای داود حنیف در ادامه می نویسد در ابتدا چالش های زیادی وجود داشت و لذا ما با احتیاط زیاد کار تبلیغ را انجام دادیم، اما به تدریج که تماس برقرار شد جماعت معرفی شد و ما شروع به ابلاغ این پیام کردیم که حضرت مسیح موعود علیه السلام برای احیای اسلام آمده بود و این پیام به مقامات نیز ابلاغ شد. سپس سفر به سنگال برای او بسیار آسان بود. او مرتباً از سنگال بازدید می‌کرد و جماعت‌های زیادی در مناطق مختلف منطقه کالاک تأسیس شد. قبلا اشاره کردم که جاهایی بود که حتی موتورسیکلت در دسترس نبود و به همین دلیل مسافت زیادی را با گاری اولاغ طی کرد و از روستاهای مختلف بازدید کرد. در واقع برخی از مبلغینی که در حال حاضر در آنجا خدمت می‌کنند می‌گویند که وقتی به این روستاها رفتند مردم ذکر کردند که مدت‌ها پیش مولانا منور احمد خورشید به ما می‌آمدند و در شرایط بسیار سختی این کار را انجام می‌دادند. ولیزا به این نواحی سفر می‌کرد و در آنجا موعظه می‌کرد. شب‌های زیادی را در آنجا با مردم می‌گذراند و از غذاهای محلی مانند ذرت، آبپز یا ارزن می‌خورد. این فقط غذایی بود که می‌خورد و سپس به سفر خود ادامه می‌داد و او هرگز نگران جایی اسکان نبود. در واقع هر جا جایی برای اقامت پیدا می‌کرد همانجا می‌خوابید و هر چه در دسترس بود می‌خورد. به این ترتیب در بین مردم محبوبیت زیادی پیدا کرد و به نفع عالی تبلیغ می‌کرد. وقتی حضرت خلیفه چهارم مسیح رحمه الله در خواب دیدند که جماعت در کشورهای فرانسوی زبان در حال پیشرفت است، منور احمد خورشید از منطقه‌ای که در آن بود رفت و تلاش خود را در سنگال متمرکز کرد. سپس به آنجا فرستاده شد و به آدم‌های با نفوذ آن و نیز به نمایندگان مجلس موعظه کرد و در نتیجه 14 نماینده مجلس بیعت کردند. این تأثیر بسیار خوبی برای جماعت داشت و جماعت در آنجا استوار شد. برای تقویت نظام جماعت همراه با افزایش تعداد معلمین نیاز به تعلیم و تربیت اعضای آن نیز احساس می‌شد که به صورت سالیانه با همت و کوشش مولانا انجام شده بود. وی در سال 1997 به عنوان امیر جماعت سنگال منصوب شد و با تلاش فراوان تا پایان خدمت کرد. وی در ادامه نوشت که روحیه اطاعت از خلیفه وقت در وجود او ریشه عمیقی داشت. من این را نیز مشاهده کردم که وقتی او به اینجا بریتانیا آمد در 10 سال گذشته به شدت بیمار بود، اما با وجود بیماری شر وقت کاری به او محول میشد فوراً سعی میکرد آن را انجام دهد. او علاقه زیادی به تبلیغ داشت. آقای وجیه الله که به عنوان مبلغ در سنگال خدمت میکند میگوید وقتی به اینجا آمدن درباره آقای منور زیاد شنیدم و هر جا میرفتم مردم آنجا به شیوه بسیار محبت آمیز از او یاد میکردم.
یکی از معلمان محلی محمد تفسیر مارا می نویسد احمدیت را از طریق آقای منور احمد خورشید پذیرفتم و او به من بسیار خوب یاد داد و بعد تلاش و محبت به من آموزش داد و در نتیجه این فرصت را داشتم که در جامعه احمدی غنا تحصیل کنم و به جماعت خدمت کنم. من این فرصت را داشتم که زمان زیادی را با او بگذرانم و خود اهل گامبیاست و ولی سینگالی می نویسد. او به خلافت علاقه زیادی داشت و مخصوصا به من توصیه می کرد که به خلافت وابسته بمانم. ویژگی دیگری که مشاهده کردم این بود که او هرگز نماز تهجد را ترک نمی کرد و به ما توصیه می کرد که همیشه نماز تهجد بخوانیم و مخصوصا در نماز تهجد برای خلیفه مسیح دعا کنیم. آقای معلم در ادامه می نویسند او فردی بسیار صالح بود و بسیار تلاش کرد. او در سراسر کشور سنگال سفر کرد. او همیشه در تلاش بود تا از هر روستا دیدن کند و پیام حضرت محمد صلی الله علیه وسلم را ابلاغ کند. من شاهدم که آقای منور وقتی به کار جماعت می پرداخت هیچ دغدغه‌ای نداشت که روز باشد یا شب یا چیزی بخورد یا نه. او با خداوند متعال ارتباط بسیار نزدیک داشت و بارها شاهد حوادثی بودیم که این امر را منعکس می کرد. او در ادامه می گوید یک بار مراسم جماعت برگزار شد و مردم برای شرکت در آن سفر کرده بودند. یکی از احمدی ها مریض شد و خواست برگردد. به او اجازه بازگشت داده شد، اما زمانی که می خواست سوار اتوبوس شود آقای منور او را متوقف کرد و به او گفت که در اتوبوس دیگری بنشینید. در آن زمان با خودم فکر کردم که این اتوبوس که او را سوار شدنش من کردن قرار است تصادف کند و اگر در آن می نشست مردم می گفتند که او به جماعت رفته و در آن شهر خود کرده است. دقیقاً همین اتفاق افتاد. اتوبوسی که او را سوار شدن متوقف کردن تصادف کرد. از آنجایی که او در اتوبوس دیگر نشسته بود با خیال راحت به خانه خود بازگشت. در نتیجه این حادثه نیز ایمان مردم افزایش یافت. مردم خیلی به او محبت داشتند و این را می توان از آنجایی که نماز میت او در مناطق مختلف سنگال اقامه شد و بسیاری از غیر احمدی ها نیز در این نماز شرکت کردند. سپس صدر جماعت فاتح آقای روگنبایی میگوید برای هر کس بسیار دشوار است که به همان شیوه پرشور منور احمد خورشید کار کند. آقای جیالو که یکی دیگر از مسلمانان محلی است میگویند زمانی که آقای منور برای اولین بار به سنگال آمدند من این فرصت را داشتم که برای مدت طولانی با او کار کنم. او فردی بسیار صالح و شجاع بود. در سفرهای جماعت تبلیغ را با درایت و شجاعت فراوان انجام میداد. او همچنین فردی بسیار منصف بود و با اعضای جماعت با محبت و برابری رفتار میکرد. آقای راجع برهان میگویند در اواخر عمرش زمانی که به شدت بیمار بود و باید روزانه دیالیز میشد یک بار در یک عروسی با من ملاقات کرد و گفت من یک مغازه باز کردم. از او پرسیدم منظورش از باز کردن مغازه چیست؟ گفت من در خانه هستم و در بیرون سفره گذاشتم و در تابستان مقداری آب و کتاب‌های جماعت میگذارم. کسانی که از آنجا عبور میکنند اگر مقداری آب نیاز داشته باشند به آنها آب میدهم و همراه با آن کتاب نیز به آنها میدهم. او در طول بیماری خود بیکار ننشست، اما حتی در آن زمان نیز روش جدیدی برای موعظه یافت. کسانی که میپرسند چگونه باید تبلیغ کرد، اگر در راه‌های مختلف تبلیغ بگردند میتوانند آنها را پیدا کنند. تنها چیزی که لازم است اشتیاق است. یکی دیگر از ویژگی‌های آقای منور احمد خورشید این بود که به سرعت میتوانست زبان‌های جدید را یاد بگیرد. در گامبیا به زبان‌های مختلفی صحبت می شود و او توانست به آن زبان‌های مختلف صحبت کند.
در رابطه با این موضوع وی اشاره می کند که مبلغان گامبیایی که در اینجا در جامعه احمدی انگلستان تحصیل کردند، آقای عبدالله، عبدالرحمن و محمد مبای از 3 قبیله مختلف هستند و قادر به درک زبانهای محلی یکدیگر نیستند، اما من می توانم به هر 3 زبان قبیله آنها صحبت کنم. همسرش نصرت جهان میگویند به تربیت اخلاقی بچه ها خیلی اهمیت میداد. او فردی بسیار دوست داشتنی بود. به خلافت عشق بیبند و باری داشت. او نسبت به وقف انصاف کرد. او تمام تلاش خود را می کرد که تا همه اختلافات و مشاجرات را حل کند. او بسیار مهمان نواز بود. در آفریقا وقتی برای سفر می رفت می گفت نگران نباش کی برمی گردم. وقتی کارم را تمام کردم به خانه برمی گردم. او می گوید که او علاقه زیادی به تبلیغ پیام اسلام داشته است. او این فرصت را داشت که در اسپانیا پیام را تبلیغ کند و با وجود ناخوشی بارها رفت. به این ترتیب او ارتباط از دست رفته با جماعت را دوباره برقرار کرد. پسرش محمد احمد خورشید که مبلغ است میگوید همیشه به من توصیه میکرد که باید به مردم کمک کنم، زیرا این عبادت عالی است و خدا را خوشنود میکند. وی میگوید ما همواره الگوی عملی معارف اسلامی را در او میدیدیم. سلمان از اسپانی می نویسد در سفرهایش به اسپانیا این شانس را داشتم که در بسیاری از فعالیت‌های تبلیغی او را همراهی کنم. چیز شگفت انگیزی که دیدم این بود که او می توانست با هر رهگذری صحبت کند و با آنها آشنا شود. در مدت زمان کوتاهی او می تواند ارتباط خوبی با آنها برقرار کند. بعد می گفت که آن فرد اهل فلان روستاست و روستاهای اطراف آن منطقه فلان است و آن مردم بسیار مخلص هستند. او افراد با نفوذ مناطق مختلف را می شناخت و از آنجا که به زبانهای مختلف آفریقایی صحبت می کرد به همین دلیل به او گوش می دادند. آنها شگفت زده و همچنین خوشحال خواهان شد. پس از 2-3 جلسه با آنها پیوند برقرار می کرد و پیام جماعت را به آنها می داد. او می گوید اینطور نبود که ایشان را در اولین جلسه موعظه کند. او ابتدا ارتباط شخصی برقرار می‌کرد و سپس در دیدار دوم و سوم به آنها درباره احمدیه موعظه می‌کرد. او می‌گوید که از طریق ارتباط شخصی و اخلاقیاتش کار زمینی تکمیل می‌شود و بعداً مردم به راحتی بیعت می‌کنند. با این وجود خدمات بزرگی در اسپانیا انجام داد و جماعتی را نیز در آنجا تأسیس کرد. او اشتیاق واقعی به تبلیغ آموزه‌های احمدیه اسلام واقعی داشت. کاملا درست است که در کنار این او بسیار متواضع بود. وقتی از او خواستم به اسپانیا برود، با وجود که این در آن زمان حالش خوب نبود، بدون هیچ بهانه‌ای رفت. خداوند متعال به جماعت چنین مبلغان وفادار و فداکاری را که ایثارگرانه خدمت می‌کنند و به وظایف خود عمل می‌کنند عطا فرماید. خداوند متعال درجات او را در بهشت بالا ببرد. دومین تشییع جنازه اقبال احمد منیر است که مبلغی از پاکستان و پسر چودری منیر احمد است. او اخیراً درگذشت. احمدیه در سال 1895 از طریق جد پدرش چودری غلام حیدر به خانواده‌اش معرفی شد. متوفی تحصیلات خود را در سال 1983 از جامعه احمدیه به پایان رساند و پس از آن در اصلاح و ارشاد مرکزی خدمت کرد. سپس از سال 2001 تا 2008 در سیرالیون خدمت کرد و سپس به پاکستان بازگشت. او پس از آن در مناطق مختلف پاکستان خدمت کرد. او یک بیمار قلبی بود، اما با وجود این او با پشتیکار کار می کرد و به فضل خدا موسی بود. خدمت خود را با همت و تلاش فراوان انجام داد. او با مردم ارتباط خوبی داشت و فردی صمیمی بود. از این مرحوم همسر و 3 پسر به یادگار مانده اند. عبدالوکیل که یک مبلغ است می نویسد او فردی بسیار محبوب بود و با خلافت پیوند عمیقی داشت. او فردی دوست داشتنی بود با شخصیت شگفت انگیز.
او بسیار مهربان بود. پس از یک ملاقات کوتاه با او میتوان فهمید که او فردی بسیار متواضع است. سید منیر که نایب امیر کراچی است و با او کار کرده است میگوید او فردی سخت کوش و فردی مخلص بود. هر کاری که به او محول میشد آن را در اولویت قرار میداد و بلافاصله به اتمام میرساند. او به دفتر می آمد و بر اساس تجربهش به ما مشاوره میداد. او در ادامه میگوید این موضوع از من حمایت زیادی کرد. او قلب پاکی داشت. او با همه افراد منطقه خود رابطه شخصی داشت و در نتیجه می توانست خیلی راحت کارها را انجام دهد. به همین دلیل به او دستور داده شد که پرداخت اعانه را به دیگران یادآوری کند و این تأثیر زیادی بر دیگران داشت. خداوند متعال آن مرحوم را مغفرت و رحمت واسعی و مقامش را در بهشت متعالی عنایت فرماید. سومین ذکر از سید نصرت جهان بیگم همسر مرحوم میان عبدالعظیم درویش قادیان است که اخیراً درگذشت. او مدتی بستری بود. در روزهای اولیه زمانی که آنها در شرایط سختی زندگی می‌کردند او اولین زنی بود که از ایالات اودیشه آمد. آن مرحوم با صبر و شکیبایی فراوان در شرایط سخت در کنار همسرش سپری کرد. او در نماز و روزه منظم بود و فداکار و بسیار صمیمی بود. مرتب قرآن را تلاوت می‌کرد و به دیگران هم یاد می‌داد. او به بسیاری از کودکان و زنان قرآن می‌آموخت. در روزگاری که شرایط سخت شده بود در آمد آنها کم بود و بنابراین او تصمیم گرفت که به جای این که به دنبال کمک دیگران باشد برای گذراندن زندگی جوجه نگه دارد. او همیشه آماده خدمت به خلق که خدا بود. او به زنان قادیان در تهیه مقدمات کفن و دفن میت کمک میکرد و در غسل دادن آنها کمک میکرد. او پیوند خاصی به خلیفه وقت داشت. او در هر ابتکار مالی شرکت میکرد. متوفا موسیه بود و از وی 4 پسر و 1 دختر به یادگار مانده است. او مادر دوم خورشید انور بود. او خاله پدری دوست محمد شاهد مورخ جماعت بود. خداوند متعال او را مغفرت و رحمت کند و مقامش را ارتقا ببخشد. بعد از اقامه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.